مسافرینی بیخبر از سرنوشت نامعلومی که منتظر آنهاست. سوار بر عرابه مرگ برای آغاز سفری بی بازگشت. تجربه دلهره و ترس در واپسین لحظات حیات. در فاصله چند ثانیه‌ای تا آغاز فنا و نابودی. آیا تا به حال راجع به فجیع‌ترین سوانح هوایی تاریخ چیزی شنیدین؟ بسیاری از این حوادث تلخ داستان‌های غم‌انگیزی به همراه داشتند. همراه من باشین تا 2 مورد از این حوادث رو با هم بررسی کنیم. امروزه با پیشرفت فناوری هوانوردی، پرواز هوایی یکی از امن‌ترین روش‌های سفر به شمار می‌رود. اما در طول تاریخ متاسفانه شاهد وقوع برخی حوادث تلخ و دردناک در این صنعت بوده‌ایم. در این ویدیو به بررسی 2 مورد از تلخ‌ترین سوانح هوایی تاریخ و عوامل مؤثر در رخ دادن آنها خواهیم پرداخت. اگر شما هم مثل من فکر می‌کنید غیر ممکنه کسی بتونه از این حوادث جون سالم به در ببره، انتهای این ویدیو رو از دست ندید. فاجعه فرودگاه تنریف. این حادثه مربوط به برخورد 2 هواپیمای مسافربری بوئینگ 747 در باند فرودگاه لوس رودئوس در کشور اسپانیا است. این فاجعه با مجموع 583 کشته مرگبارترین حادثه در تاریخ هوانوردی است. اما بپردازیم به جزئیات حادثه. در 7 فروردین 1356 فرودگاه گرن کناریا به دلیل بمبگذاری‌های تروریستی بسته شده و 10 پرواز ورودی به فرودگاه‌های اطراف از قبیل فرودگاه لوس رودئوس در جزیره تنریف اسپانیا منتقل شده. بوئینگ 747 شرکت هواپیمایی پن امریکن با 378 مسافر در صف انتظار قرار گرفته تا با دستور برج مراقبت بر روی باند قرار بگیره و پرواز خودش رو به مقصد لاس پالماس انجام بده. در مقابل این هواپیما یک بوئینگ 747 خطوط هوایی KLM هلند در حال سوختگیریه و راه بر روی هواپیمای پن امریکن بسته است. پس از اتمام سوختگیری با دستور برج مراقبت، خلبانان این 2 هواپیما به نوبت بر روی باند قرار می‌گیرند تا پرواز خودشون رو انجام بدن. برج مراقبت از خلبان هواپیمای پن امریکن میخواد بوئینگ هلند رو تعقیب کنه و از یکی از خروجی‌ها از باند خارج بشه تا پس از خالی شدن باند پرواز خودش رو انجام بده. در همین حین ناگهان توده‌ای از مه از راه میرسه و دید افقی رو تقریباً به 0 میرسونه. برج مراقبت با خلبان هواپیمایی هلند صحبت میکنه و از خلبان میخواد به انتهای باند بره و سپس 180 درجه گردش کنه و منتظر دستور نهایی برای پرواز باشه. سپس برج مراقبت به خلبان هواپیمای پن امریکن اطلاع میده که از خروجی شماره 3 خارج بشه. اما ظاهراً خلبانان هواپیمای پن امریکن با نقشه فرودگاه آشنا نیستند و وجود مه غلیظ نیز کار رو برای اونها دشوار کرده. در ادامه کمک خلبان هواپیما که در میان مه غلیظی قرار گرفته متوجه اتفاق عجیبی میشه. او بوئینگ 747 هلند رو میبینه که با سرعت 320 کیلومتر به طرف اونها میاد. خلبان که با دیدن این صحنه بهت زده شده تمام تلاش خودش رو میکنه که هواپیما رو به خارج از باند پرواز هدایت کنه و از برخورد این 2 هواپیما جلوگیری کنه. حالا خلبان هواپیمای هلند هم از این فاجعه باخبر شده و با تمام قدرت تصمیم داره هواپیما رو از روی زمین بلند کنه، ولی به علت اینکه فاصله 2 هواپیما کمه نمیتونه عمل تیکاف رو به طور کامل انجام بده. 2 هواپیما به هم برخورد میکنند و بزرگترین سانحه هوایی جهان که به سانحه قرن مشهوره اتفاق میفته و 583 نفر در این سانحه جان خودشون رو از دست میدن. تمام 248 مسافر و خدمه پرواز بوئینگ 747 KLM و 335 نفر از مسافران هواپیمای پن امریکن. تنها 61 نفر به همراه خلبان و کمک خلبان هواپیمای پن امریکن زنده ماندند. اما چه چیزی باعث این حادثه شد؟ قبل از اینکه ادامه بدیم لطفاً این ویدیو رو لایک کنید.
بازرسان ایالات متحده آمریکا، اسپانیا و هلند جعبه‌های سیاه و مکالمات ضبط شده در برج مراقبت رو بررسی می‌کنند و می‌فهمند که برج مراقبت چندین بار اعلام کرده که هواپیمای پن امریکن از سومین خروجی خارج بشه، ولی خلبان قصد داشته از خروجی شماره 4 خارج بشه. اما چرا؟ پس از بررسی بازرسان به این نتیجه میرسند که خروجی سوم به طوری طراحی شده که هواپیما باید با زاویه 145 درجه از اون خارج بشه و این امر کار خلبان رو دشوار میکنه. جلوتر از این خروجی یک خروجی دیگر هم وجود داره که زاویه اون 45 درجه است. به همین دلیل خلبان برای راحتی کار تصمیم میگیره از خروجی 4 خارج بشه و به دلیل این تصمیم خودسرانه اشتباه جبران ناپذیری رخ میده. همچنین بازرسان جعبه سیاه هواپیمای KLM رو بررسی میکنن تا متوجه بشن چرا خلبان بدون اجازه برج مراقبت هواپیما رو به حرکت در میاره. صداهای ضبط شده نشون میده خلبان نگران ساعت کاری خدمه بوده، چرا که اخیراً قوانین سخت گیرانه‌ای از طرف سازمان نظارت بر هوانوردی غیر نظامی هلند در رابطه با ساعت کاری خدمه هواپیماها ابلاغ شده بود که بر اساس آن اگر یک خلبان هلندی بیش از حد اکثر ساعتی که در قانون مشخص شده به پرواز ادامه بده ممکنه گواهی نامه‌اش لغو شود. خلبان می‌داند اگر ساعت پروازی خدمه از حد اکثر مجاز بیشتر شود آنها چاره‌ای جز لغو پرواز نخواهند داشت که در این صورت مسافرانی که پروازشان لغو شده بود باید به خرج شرکت هواپیمایی به هتل بروند. بنابراین زمان برای خلبان KLM از هر چیزی مهمتر بوده و زمانی که برج مراقبت به خلبان اعلام میکنه در موقعیت خودش بمونه تا مجوز پرواز صادر بشه، خلبان به دلیل عجله‌ای که در کار خودش داشته گمان کرده برج مراقبت اجازه پرواز رو صادر کرده و به همین علت هواپیما رو برای تیکاف آماده میکنه. اما آیا خدمه KLM نمیدونستند که هواپیمای پن امریکن هنوز از باند خارج نشده؟ در ابتدا بازرسان به دنبال سرنخی می‌گردند که چرا خلبان KLM از قوانین پیروی نکرده. در قدم اول پرونده خلبان رو بررسی می‌کنند و متوجه میشن کاپیتان ون زانتین، یکی از برترین خلبانان KLM و چهره شناخته شده این خط هوایی، مدیر واحد ایمنی پرواز و رئیس بخش آموزش خلبانی کشور هلند بوده. حال دوباره بازرسان جعبه‌های سیاه رو بررسی می‌کنند تا به آخرین قطعه این پازل برسند. آنها متوجه میشن که اختلال صوتی باعث شده که حرفهای برج مراقبت از جمله تا دستور تیکاف منتظر بمانید و هواپیمای پن امریکن هنوز روی باند است به گوش خدمه پرواز هواپیمای هلندی نرسه. این دستور زمانی به کابین خلبان میرسه که خلبان هواپیما رو به حرکت درآورده. در همین حین مهندس پرواز از این امر با خبر میشه و با نگرانی به خلبان گوشزد میکنه، ولی کاپیتان به دلیل مقام و جایگاهی که داشته با غرور به او میگه که اشتباه میکنی و هواپیمای پن امریکن از باند خارج شده. این غرور نابجای خلبان KLM باعث مرگ 583 نفر و روی دادن بزرگترین سانحه قرن شد. فاجعه پرواز 123 هواپیمایی ژاپن. پرواز 123 خطوط هوایی ژاپن یک پرواز مسافربری داخلی از توکیو به اوزاکا بود. در 12 آگوست 1985 بوئینگ 747 که در این مسیر پرواز می‌کرد، در 12 دقیقه پس از پرواز دچار نقص ساختاری شدید و رفع فشار شد. چرا این حادثه رخ داد؟ علت اصلی این حادثه یک تعمیر نادرست بود که 7 سال پیش انجام شده بود. در آن زمان این هواپیما طی یک پرواز در هنگام فرود حین نزدیک شدن به زمین از قسمت دم با باند فرودگاه برخورد میکنه که باعث باز شدن و تخریب دیواره فشار عقب میشه. این حادثه تلفات جانی نداشت و فقط 25 نفر از 394 مسافر آن دچار جراحت میشن. پس از آن تکنسین های ژاپنی خودشون اقدام به تعمیر دیواره میکنن، ولی برخلاف پروتکل های شرکت بوئینگ به جای استفاده از 2 ردیف فرش از 1 ردیف استفاده میکنن و همین عدم تعمیر درست دیواره آغاز جرقه یک فاجعه بزرگ بود. ضمن اینکه این تعمیر نادرست بنابر محاسبه بازرسان توان تحمل 1000 پرواز را داشته، در حالی که تا روز حادثه هواپیما بیش از 12000 پرواز را به ثبت رسانده بود. اما بپردازیم به جزئیات روز حادثه.
پرواز 123 هواپیمایی ژاپن از فرودگاه هاندا به مقصد فرودگاه بین‌المللی اوساکا بلند میشه. با صعود هواپیما به ارتفاع 7300 متری هوای بیرون رقیق و رقیق‌تر میشه، اما هوای داخل هواپیما برای آسایش مسافران فشرده میشه. اختلاف فشار بین کابین مسافران در یک طرف دیواره تعمیر شده و دنباله هواپیما در طرف دیگر اون به دیواره و تعمیر نادرست اون تا آستانه شکستن فشار وارد میکنه. ترک‌ها در اطراف سوراخ‌های پرچ بیشتر میشن تا اینکه دیواره کاملا ترک برمی‌داره و در یک لحظه هوای فشرده کابین بخش بزرگی از دم رو کنده و به همراه خطوط لوله هیدرولیکی بسیار مهم که به خلبان‌ها اجازه کنترل هواپیما رو میداد به دریا میفته. از این لحظه به بعد که هواپیما محکوم به فنا میشه. حوالی ساعت 6:50 یک عکاس از زمین عکسی از هواپیما گرفته که نشون میده تثبیت کننده عمودی از بین رفته. کنترل هواپیما عملاً از دست خلبان‌ها خارج میشه. برای درک وضعیتی که خلبان‌ها با اون روبرو بودن، 4 خدمه پرواز منتخب در یک شبیه سازی قرار گرفتن و با وضعیت مشابه مواجه شدند که هیچ کدام نتوانستند هواپیما رو کنترل کنند. اما خلبان پرواز 123 کاپیتان ماسامی تاکاهاما به همراه کمک خلبان یوتاکا ساساکی و مهندس پرواز هیروشی فوکودا توانستند به مدت 30 دقیقه هواپیما را در هوا، آن هم در شرایط کوهستانی، نگه دارند و این در نوع خودش شاهکار و شگفت‌انگیز بود. هواپیما وارد چرخه حرکات نوسانی وحشتناکی میشه و در نهایت در ساعت 6:56 و 30 ثانیه به وقت محلی هواپیما ابتدا از ناحیه بال سمت راست با درخت‌های کوه تاکاماگاهارا برخورد میکنه و سپس در برخورد دوم از قسمت پشت به طور کامل با کوه برخورد و منفجر میشه. تعدادی از مسافران این هواپیما در لحظات پایانی عمرشون نامه‌های تلخ و غم‌انگیزی رو می‌نویسن که در انتهای این ویدیو چند تا از اونها رو با هم خواهیم خوند. این هواپیما که دارای پیکربندی صندلی با تراکم بالا بود، 524 سرنشین رو حمل می‌کرد. در این سانحه تمام 15 خدمه هواپیما و 505 نفر از 509 مسافر هواپیما کشته شدند و فقط 4 مسافر خانم که در ردیف‌های وسط و در انتهای هواپیما نشسته بودند نجات یافتند. مهمانداری 25 ساله، یک زن 34 ساله و دختر 8 ساله‌اش و دختر 12 ساله‌ای که پدر و مادر و خواهر کوچکترش رو در این حادثه از دست داده بود. حدود 20 تا 50 مسافر از سقوط اولیه جان سالم به در برده بودند. اما چند ساعت بعد در حالی که در انتظار نجات بودند به دلیل جراحات شدید جان خودشون را از دست دادند. این فاجعه مرگبارترین سانحه هوایی تاریخ است که یک هواپیما در آن دخیل بوده است. از نکات قابل تأمل این حادثه این است که مدیر تعمیر و نگهداری خطوط هوایی ژاپن و همچنین مهندس مسئول بازرسی هواپیما پس از تعمیر نادرست بعد از این رویداد خودکشی کردند. امروزه روی کوه محل حادثه آثاری از این برخورد دیده می شود و همچنین موزه‌ای نیز به این سقوط اختصاص داده شده که در آن نامه‌ها و آخرین یادداشت‌های مسافران به عزیزانشان نمایش داده می شود. در انتها توجه شما را جلب می کنم به چند تا از نامه‌های تلخ و غم‌انگیزی که توسط تعدادی از مسافران لحظاتی قبل از سقوط نوشته شدند. فکر کنم دیشب آخرین شام ما بود. اکسیژن کمه، احساس ضعف میکنم. تو هواپیما صداهایی میشنوم که میگن بیا بهترین کار رو انجام بدیم. لطفاً مراقب بچه‌ها باشید. هواپیما به سرعت در حال چرخیدن و سقوطه. من برای زندگی واقعاً شادی که تا الان از اون لذت بردم سپاسگزارم. من میترسم. کمکم کنید، من نمیخوام بمیرم. خیلی ممنونم که تا انتها با من همراه بودین. اگر از این دست مطالب خوشتون میاد لطفاً حتما کانال رو سابسکرایب و زنگوله رو فعال کنید تا از ویدیوهای جدیدمون با خبر بشید. تا درودی دیگر، بدرود.